بعد از فتح مکه در سال 8 هجری، فتح حنین و ما بعد از مکه، طائف و حنین و مناطق بعد از مکه شروع شد. در فتح مکه بیش از 10,000 مجاهد همراه پیامبر بزرگوار اسلام محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بود. بعد از که مکه رو فتح کرد، بعد از مدتی عازم حنین و اون منطقه شد. ابو سفیان و معاویه و اونهایی که در سالهای اخیر مسلمان شدند، بعد از 21 سال مبارزه علیه اسلام 100 تا شتر بهش داد از غنایم جنگی. این 100 تا شتر مال شما ابو سفیان، 100 تا شتر مال شما فلانی، 100 تا شتر مال شما فلانی. انصار اهل مدینه که سالهای سال رسول خدا صلی الله علیه وسلم با یاران مهاجرش که با لباس تنشون و پای برهنه هجرت کرده بودند و مؤاخات بین انصار و مهاجر قرار داد، همه چیز رو مقاسمه می‌کردند، دلخور شدند. زمزمه این شروع شد در صفوف انصار، گفتن این چه قضاوتی بود، این چه قسمتی بود. ما سالهای سال بعضی ضعاف الایمان، سالهای سال رسول خدا و یارانشو در شهر اونجا دادیم، ازشون دفاع و حمایت کردیم، خودمونو به مخاطره انداختیم در جنگ بدر و در جنگ احد و خندق. بعد میاد در فتح حنین 100 تا شتر به ابو سفیان میده. این چه قسمتیه؟ خبر به گوش مبارک رسول خدا صلی الله علیه و سلم رسید. انصار رو جمع کرد، ایراد خطبه کردن، اینطوری شروع کردن: یا معشر الانصار، ما مقالتون بلغتنی عنکم الا ترضون ان یذهب الناس بالشاء والبعیر و ترجعون انتم برسول الله. ای معشر انصار، این چه مقاله ایست که از شما به من رسیده؟ آیا راضی نمیشی که مردم گاو و گوسفند و شتر میگیرن برن و رسول خدا مال شما باشه، برای شما باشه، همراه شما به مدینه برمیگرده؟ کدوم یکی با ارزش تره؟ اصلا قابل مقایسه هست؟ بذار مردم گاو و گوسفند و شتر بگیرن برای تألیف قلوبشون، من مال شما و ترجعون انتم به رسول الله فداه ابی و امی. معشر انصار دستمالی بر سر داشتن، عمامه هاشون رو باز کردن، گذاشتن بر چشمانشان، شروع به گریه کردن. اما ولکنشون نیست، باید ادبشون بکنه، چون دوستشون داره. دوباره ادامه داد: لو سلک الناس شعبا و سلک الانصار شعبا لسلکت شعب الانصار. بیشتر گریه کردن. اگر انصار مردم همه یک راهی انتخاب بکنن و انصار یک راهی انتخاب بکنه، من راهی رو میرم که انصار رفته. دوباره ادامه داد: ما طاقت گریه کردنم نداریم. ادامه داد: حالا شرمنده شدن. شتر میطلبی نه؟ شتر ارزش داره؟ ارزش یک سجده داره؟ اصلا کل دنیا و ما فیها ارزش یک سجده داره؟ اصلا بهشت اخروی ارزش یک سجده داره در دنیا؟ بیا با حوری جنت منه برگردنم منت، نهایی مقصدم چون رویت ستار میگردد. حور بهشت چیه؟ بیا با حوری جنت منه برگردنم منت، نهایی مقصدم چون رویت ستار میگردد. ولکنشون نیست، باید ادب بشن که طعم ایمان بچشن. این دلگاه وقتی زنگ میزنه، گفت
یا معشر الانصار المحیا محیاکم والممات مماتکم. ای معشر انصار مدینه، زندگی من و محیا محیاکم، زندگی من زندگی با شماست، در جمع شماست و مرگ من هم در جمع شماست و محل تدفین من و قبر و برزخ من هم در شهر و مدینه شماست. طاقت نداره. بس ای رسول خدا، بس دیگه بیشتر طاقت نداری. ما گاو و گوسفند و شتر نمیخوایم، ما برای صحیح بخاری آمدیم. ما پذیرایی مجلل نمیخوایم، برای تشکر فتو الله نیامدیم زاهدان. ما یک کمبودی دیگه داریم، به ما گفتن اینجا جبران میشه. ما در بندر عباس کمبود سخنران نداریم. جناب استاد بنده شیخ امینی حفظه الله نشستن، استاد سخن. ما چیزی دیگه میخوایم. ولی سروران بزرگ و محترم، وقت خیلی محدوده، منم مثل دیگران از کجا سخن بگیم به کجا خاتمه پیدا بکنه. ولی لب مطلب اینه: انا اعبد الله و اجتنب الطاغوت. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. هدایت به راه و هدایت در راه. لب مطلب اینه: هدایت به راه همه شناختیم، مشکل ما هدایت در راهه. مهم نیست که تو به هدف برسی، این فکر رو از سرت در کن. مهم نیست که تو به هدف برسی، مهم این که خدا تو رو در مسیر هدف ببینه. خودتو باید در مسیر هدف قرار بدید و هدف رضای خداست. پس در مسیر رضای خدا خودتو قرار بده. در مسیر هدف حرکت کردن به هدف رسیدنه. اجماعاً یک صلوات محمدی خط بفرمایید. صحابه بزرگوار رو مورد بیمهری قرار ندید. و صحبه و سلم، اینم بگید. اجماعاً یک صلوات محمدی خط بفرمایید. صلی علی محمد آل محمد و صحبه و سلم. کم در حق ما زحمت نکشیدن.